خانم جان، آقای مدیر اومدن شما رو ببینن. صدام زدین؟ آره، کارت داشتم. اینو برای تو گرفتیم. واسه من؟ گوشی به این گندگی واسه منه؟ بله، مال خودته. ببین قبل از غروب آفتاب به قولم عمل کردم. خانم این خیلی مامان یادم رفت اینو بهتون بدم. جعبشه، شارژرش هم توشه. آقا اینجا رو ببینین، خانم برام یه گوشی گنده کادو خریده. مبارکه. خبر داره، خودش واسه گوشی خریده. جدی؟ وای آقا دستتون درد نکنه، خیلی گوشی خوبیه، خیلی خوشگله، اما من که بلد نیستم باهاش کار کنم. اگه آقا یکم بهم یاد بدن. احمد، خودت بهش یاد بده چطوری با گوشی جدید کار کنه. من هسینا رو سپردم به خودت پسرم. اینو نگهدار، جعبه گوشی توشه. من میرم پیش مدیر. کاری نداره، خیلی راحته. خیلی ممنونم آقا. خواهش میکنم. صبح که داشتم میرفتم کپکت خروس میخوند. خیلی تو خودتی. چرا همه چیز برای آدمای عاشق انقدر گرون تموم میشه؟ چون قلب اصلا منطق سرش نمیشه که دنبال سود و زیان باشه. باید کسی که از عشق یه طرف خسته و آزرده شده رو باید کمکش کرد و نجاتش داد. چون توی این عشق هیچ هدفی نیست و سر تا سر ناامیدیه. عشق یه طرفه عاشقشو به جهنم میکشونه. چه کاری ازم برمیاد؟ هیچ. یکم به خودت استراحت بده، تجدید قوا کن، بعد تصمیم بگیر. الو. بله سلام احمد آقا، معلم فراز هستم. بله همه چی مرتبه، فقط میخواستم بگم به خاطر یه سری مشکلات خانوادگی باید برم روستا. به خاطر همین شاید یه مدت نتونم بیام منزلتون. بله به محض اینکه برگشتم میرسم خدمتتون، خیالتون راحت باشه. بله خدا نگهدار. این بزرگترین لطفی بود که میتونستی به خودت کنی. آفرین. چشاتو باز نکنی. نمی کنم، ولی بهم بگو چی شده. بیا باشه.
وای خدا، خیلی متاسفم. سالگردمون مبارک. منم به تبریک میگم عزیزم و خیلی ممنونم. این خیلی خوشگل شده. بیا بریم کیکو ببریم. بریم. जो भी मुझसे मिला मेरी चाहत मेरी ख्वाहिश के बीच आया जो भी मैं उसको दूंगी मिटा हर एक को मान है मुझ पे बड़ा मेरा दिल मेरी ख्वाहिशों पे अड़ा कोई अपना या सपना है آرزو میکنم تا آخر این زندگی و زندگی‌های بعدی با تو بمونم، من و تو با هم، انشالله. انشالله. سلام علیکم. علیکه سلام پسرم. اولین باره میبینم عروس و مادر شوهر اینطوری خلوت کردن و دارن خوش میگذرونن. خبریه؟ اتفاقی افتاده؟ مادر شوهرم نیست، مادرمه. اینو بعد از اینکه اومدم به این خونه و محبتشو دیدم فهمیدم. پس اون همه دعوا اون وسط برای چی بود؟ متوجه نشدم. پسرم لطفاً روزای بدو به همون یادآوری نکن. اون اتفاقات گذشتن. خدا رو شکر که مشکل بزرگی برای خانواده‌مون ایجاد نشد. زمان آرامش و ثروتو به مرور از آدم میگیره. ولی شما ناراحت نشین. اینا دوباره به دست میان. اما اگه این روابط مسموم بشه دیگه شیرینیشو برای همیشه از دست میده. یه هدیه خیلی ویژه برای سالگرد ازدواجتون آماده کردم. بیا دخترم. مامان، نیازی به کادو نبود. فکر کردم اول بدم جلا بدنش، بعد به تو هدیه بدم. ولی یاد گذشته و سمیه میافتم. بله خانم میفهمم. میخواین بدین دوباره جلاکاریش کنن. روزی که احمد به دنیا اومد مادر شوهرم این گردنبند رو به هم هدیه داد. خدا بیامرزه سمیه رو. مامان خواهش میکنم، این به خودتون بیشتر میاد. از این به بعدم به تو میاد. بندازش. نگاه کن، خوشگل شدم. خیلی خوشگل شدی. مبارکت باشه. ممنونم مامان. خیلی دوستت دارم. منم دوستت دارم. آقا صبونه آماده است. شما میگین بیارمش یا بیرون میل میکنین؟ فکر کردم شاید بد نباشه روز سالگرد ازدواجتون یه کار جدید بکنیم. پس امروز شما دوتا همینجا دوتایی صبونتون رو بخورین. عالیه. باشه. بیار اینجا. وای خیلی خوشگله مامان. آره باشه، خیلی زود خودمو میرسونم. باشه. خدا رو شکر همه چی خوب پیش میره. من میرم سوپرمارکت واسه جشن عصر خرید کنم. مراقب خونه باشه. منم میام. اگه تو هم بخوای با من بیای اون وقت که حواسش به خونه باشه ها؟ ببین
اون پیراهنی که اون روز دیدی. فکر کن امروز اون پیراهن مال تو میشه. باز به من شک کردی؟ تا حالا زیر حرفم زدم که این بخواد بار دومم باشه شانو. کاری ندارم زیر حرفت میزنی یا نه. امروز خیلی مشکوک میزنی. درستشو بگو، کجا میری؟ بهت گفتم که میرم سوپرمارکت. دنبالم راه نیافت. برو کار کن. گفتم که میرم سوپرمارکت. خوب گوش کن. حواست باشه، اینو میبینی؟ فقط کافیه یه ذره از این بهش بدی تا برای همیشه از شر اون بچه خلاص بشی. باشه؟ برو زود باش. فقط کافیه یه ذره از این بهش بدی تا برای همیشه از شر اون بچه خلاص بشی. داری چی کار میکنی؟ یا خدا قلبم اومد تو دهنم. این چه وضع اومدن آخه؟ کل شیر داشت میریخت. حالا چی میشد اگه شیره میریخ؟ یه عالمه توی یخچال داریم، خودم باز میرفتم برات داغ میکردم. ای بابا چرا؟ مگه مال مفته که من الکی بخوام هدرش بدم؟ من حواسم به جیب صابخونه هست. عجب. با حسینا در افتادی آره. حالا بشین و تماشا کن. داره واسه خودش چه لبخندی میزنه. خنده برای آدم خیلی مفیده. دشمنای آدم با دیدنش خونشون به جوش میاد. حالا بگو ببینم، نکنه از دیدن لبخند من خونت به جوش میاد؟ توبه حسینا، چی داری میگی؟ چرا باید بهت حسودی کنم؟ به خدا قسم من از دیدن موفقیتت خیلی خوشحال تر میشم. باشه قبول، هرچی تو بگی. خیلی خوب، زود باش دیگه. برو اینو بده به معصومه خانم. بده دستشو وایسا تا همه‌شو بخوره. باید تقویت بشه. باشه چشم به هم بزنی اومدم. معصومه عزیزم، با من در میافتی؟ حالا میبینی که کاری میکنم که تا آخر عمرت فراموش نکنی. به من میگن حسینا. بیا داخل. معصومه خانم. بله. بفرمایید. احمد اومد.
معلوم نیست کجا مونده. تکون نخور، از جاد بلند نشو. شانو اینو جمعش کن. چشم. مراقب باش. اینجا هم افتاده. همه رو جمع کردی؟ مطمئنی همه رو جمع کردی؟ بله. حالت چطوره؟ نگران نباش، همه رو جمع کرد. میتونی بیای پایین. امروزم تو اونجا میخوابی، من اینجا. باشه؟ کاش میتونستم بزنمت. چه فرقی میکنه؟ فرق میکنه. چون تا وقتی من اینجا حتی یه ذره از ناراحتی تو تحمل نمیکنم. اما هر چی سر من بیاد. احمد، این حرفا چیه؟ باشه، هر وقت حسش بود پاشو و سری آماده شو. خیلی خوب. برنامه‌ت چیه؟ قراره امروز جشن بگیریم. با هم میریم بیرون. باشه؟ خوبه. من برم. مراقب باش. ای وای، لیوانه چی شد شکست؟ لیوانو ول کن. وایسادم یواشکی حرفای آقا رو من گوش نمیخوام دادم. بدونم چی گفته. اصلا کاش خبرشو بیارن. خیلی خوب باشه، ولی داشت میگفت که نمیخوام بدونم چی میگفت. این همه بهت سپردم بازم حواستو جمع نکردی. فقط یه کار ازت خواستم. حسینا، تو اصلا حالیت نیست. تو یه عالم دیگه سیر میکنی، هیچی نمیدونی. ضمناً اونا داشتن با هم خوش میگذروندن. یاد قدیما افتادم. وقتی معصومه خانم بلالا حامله بود، آقا همینقدر از خانم مراقبت میکرد. منم میرم سر کارم. دنیا به آخر نرسیده. یه فکر دیگه میکنم. این دفعه از دستم در رفتی، ولی حسینا ولت نمیکنه. حالا میبینی، بهت ثابت میکنم. بلال، چی شده؟ حالت خوبه؟ خدا رو شکر تب نداری. ترسیدم نکنه تب کرده باشی پسرم. برادرت به محض اینکه به دنیا بیاد صاحب همه چیز میشه. پدر و مادر تو هم ازت میدزده. مامان از اینجا برو، نمیخوام باهات حرف بزنم. بلال، این چه طرز حرف زدن با مامانته؟ چی شده؟ مامان ازت ناراحتم، از اتاقم برو بیرون. اوه پسرم، چی شده که ازم ناراحتی؟ حتی اگرم ناراحت باشی، من واسه یه خبر خیلی خیلی خوب دارم. بابا احمد قراره ما رو ببره بیرون. نمیخوام با بابا جایی برم. برو بیرون دیگه. بلال، چرا اینطوری با مادرت حرف میزنی؟ تا وقتی عذرخواهی نکنی مامانت دیگه پا تو اتاقت نمیذاره. من از بچه بی تربیت خوشم نمیاد. بچه باید مؤدب باشه. خیلی خوب باشه، پس جفتتون از اتاقم برید بیرون. معصومه، بیا بریم. سلام آقا.
سلام شاهزاده جون، برات آب میوه آوردم. بیا بخور. نوش جونت. حالا شدی پسر خوب، مثل یه شاهزاده. شاهزاده قصه ها. آفرین پسر خوب. تا کی میخوای اینجوری یه جا بشینی؟ تا کی میخوای این کارا رو بکنی؟ تا کی قراره حصر خانگی ادامه پیدا کنه؟ نمیدونم. آخه چرا تو این اتاق خودتو حبس کردی؟ ببینم تو هنوز شماره‌شو پاک نکردی؟ چه فایده ای داره؟ شماره‌شو کامل حفظم. پاک کردنش هیچ کمکی نمیکنه. به نظرم بهترین کار اینه که دوباره یه زندگی جدید شروع کنی. به اینم فکر کردم. خیلی سعی کردم ولی نتونستم. میدونی صداش هنوز توی گوشم موج میزنه. احساس بی‌پناهی و بی کسی میکنم. برای همین خودم رو اینجا حبس کردم که نتونم با یه طناب فرار کنم. ولی فایده ای نداشت. هیچ فایده ای نداشت. حالا چی؟ نمیدونم. من نمیتونم بدون شنیدن صداش زندگی کنم. بدون اون نمیتونم. ای بابا، فاروق خیلی دلم شکسته. یه روز نوبت منم میرسه در این کشو رو باز کنم. فقط باید یکم بیشتر به هم اعتماد کنی خانم. میگم خانم جان چقدر خرید کردین؟ فکر کنم کل مغازه رو بار زدین آوردین. تازه تمام چیزایی که میخواستم و نخریدم. اینو بده به کارگر. اینم مال خودته. وای خدایا خانم، ممنون که به یاد من بودین. چه لباس قشنگیه. ازت میخوام که امروز اینو بپوشی. خیلی ممنونم خانم. وقت داروهاتونه، باید واسهتون بیارمش. الان میام. خانم شما اصلا حواستون به خودتون نیست. حسینا، راستش هرچی تو بهتر کارای خونه رو انجام میدی ما رو سربلندتر میکنی. از این که تو رو انتخاب کردم خوشحالم.
به خاطر مهارت و صداقتی که تو کارت داری تو قلب ما جا باز کردی. چه صداقتی؟ صداقت برای حسینا مرده. واقعیت اینه که با وجود تو غم سمیه برامون خیلی سبکتر شده. واقعیتش خانم جان همش به خاطر لطف و مهربونی شماست. شما به هم دل و جرأت دادین، وگرنه که من یه دختر روستایی بی سوادم تا حالا توی شهر بزرگ توی همچین عمارتی نبودم و از شما خیلی ممنونم. یه چیزی میگم همیشه یادت بمونه. هیچ وقت خودتو دست کم نگیر. به خاطر اینکه دنیا اینجور آدما رو از پا در میاره. اینا رو بردار بده به معصومه، بعدش هم به کارهای خودت برس. چشم. برادرت که به دنیا بیاد همه چیو ازت میدزده. اسباب بازیات، لباسات همشون مال اون میشن. حتی پدر و مادرت هم ازت میدزده. حق با دوستمه. بابا همه اینا رو واسه برادر کوچیک خریده. واسه همینه که مامان هیچ کدوم از این وسایل رو به هم نمیده. بلال داری چی کار میکنی؟ از کی تا حالا دست به همچین کارایی میزنی؟ بابا راستش اول که با مامانت بدرفتاری کردی، حالا هم این کارا رو میکنی. وقتش یه درس اساسی بهت بدم. بابا آخه نه، یک کلمه هم حرف نزن. جات دیگه اینجا نیست، باید بری مدرسه شبانه روزی. نه بابا نمیخوام برم مدرسه شبانه روزی. بدش به من، اونو بدش من. زود باش. برو تو اتاقت. سلام مامان جون. سلام عزیزم. کجا با این عجله؟ جایی میخواستی بری؟ بله مامان، دارم شام با احمد میرم بیرون. خوبه. ماشاءالله. چه دختر قشنگی داریم. خدا حفظت کنه عزیزم. ممنونم مامان. ولی با این همه اتفاق خوب چرا اینقدر پکر به نظر میای؟ آخه مامان میخواستیم بلالم ببریم ولی خیلی عصبانیه. یه راه برای حل این مشکل پیدا کردم. مدرسه شبانه روزی. تصمیم گرفتم بفرستمش به مدرسه شبانه روزی. عشق و توجه ما لوسش کرده. دیگه انگار خوب و بد و تشخیص نمیده. گوش بده ببین چی میگم معصومه. داشت بی اجازه از اتاقت خوراکی میدزدید. خوراکی مهم نیست، اصل موضوع دزدیه. این کارش اصلاً قابل بخشش نیست. باید از ما اجازه میگرفت. احمد حتما هوس کرده واسه همین برداشته. چون هوس کرده بود باید بردارتش. ببین، من تصمیم گرفتم که این بهترین کار برای اونه. میره به مدرسه شبانه روزی. خیلی خوب باشه.
بعداً درباره این موضوع حرف میزنیم. الان باید بریم بیرون شام بخوریم. من دیگه نمیخوام برم. احمد، به جای اینکه حرفتو عوض کنی، پای حرفت وایسا. نباید با این چیزا خوشیتو خراب کنی. یاد بگیر چطوری با بالا و پایین زندگی سازگار بشی پسر عزیزم. دیگه راه بیفتین. الان شامتون دیر میشه ها. حسابی مراقب عروسم باش. بریم. خداحافظ. بلال؟ مامان میدونستم که تو بالاخره میای. چی؟ بلال؟ ای وای، اگه از دست مامانت ناراحتی چرا سر دوستت خالی میکنی؟ بیا خوراکی تو بخور، نباید گرسنه بمونی. تو رو خدا حسینا، ولم کن، میل ندارم. باشه، عصبی نشو، نمیخوری نخور، حداقل با دوستت حرف بزن. نمیخوام حرف بزنم نه چیزی بخورم. برو به مامان بگو. چطوری به مامانت بگم؟ مامان و بابات با هم رفتن یه رستوران که بدون تو شام بخورن. تو روستای ما مادر پدرها بدون بچه هاشون هیچ جا نمیرن. بعد مامان تو بدون تو با بابات رفتن بیرون شام بخورن.